الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. آمین آمین یا رب العالمین. خب وقتی میخواهیم در مورد علمی بحث کنیم، قبل از وارد شدن به مباحث آن علم که موضوعات آن علم در اون مباحث و مسائل علم مورد بحث و بررسی قرار میگیرد، علما مقدمات و مبانی اون علم رو مورد بررسی قرار میدهند و ما در این سلسله جلسات میخواهیم در مورد امامت اهل بیت علیهم السلام با همدیگر بحث و گفتگو کنیم و امامت رو میشه از دو منظر مورد بحث و بررسی قرار داد. یک از منظر تبیینی و به صورت شیعی، این خیلی مهمه. از این نگاه ما اهل بیت و امامت رو مورد بحث و بررسی قرار بدیم و ثانیاً میتونیم امامت رو به دید نه تبیینی بلکه به صورت تطبیقی مورد بررسی قرار بدهیم. یعنی امامتی که شیعه به آن معتقد است رو یک طرف بگذاریم و امامتی که غیر شیعه دارند رو و برداشت اونها رو در هر یک از مسائل مورد بحث و بررسی قرار دهیم در کنار هم دیگر. مثلا بررسی کنیم امامت امیر مؤمنان علی علیه السلام از دیدگاه شیعه و سنی. میایم اینجا ادله رو مورد بررسی قرار میدیم. این ادله یا از قرآن است یا از روایات. از قرآن است، میایم آیه قرآن رو ما کلماتش رو مورد بررسی قرار میدیم. بعد از اینکه کلمات رو مورد بررسی قرار دادیم، میریم شأن نزولش رو بررسی میکنیم. شأن نزول رو، سبب نزول رو بررسی میکنیم. روایاتی که ذیل اون آیه اومده مورد بررسی قرار میدیم. حالا ما در این سلسله جلسات میخواییم مبانی امامت رو، امامت تطبیقی رو مورد بحث و بررسی قرار بدیم. خب گفتیم که هر علمی مقدماتی لازم داره و مبانی، که مبانی یعنی پایه هایی که موضوعات و مسائل اون علم رو اون مبانی گذاشته می شود. حالا مبانی امامت رو در امامت تطبیقی طبق نظر حضرت استاد آیت الله سید علی میلانی که در همه کتبشون همین گونه هستند، الامامة العامة، در جلد اول جواهر الکلام فی معرفت الامامة و الامام که یک دور امامت تطبیقی بسیار زیبا که درس گفتار درس خارج امامت ایشان است که طی 400 جلسه، بیش از 400 جلسه بیان شده و این گفتار ایشون صورت نوشتاری و به کتاب تبدیل شده در 15 جلد. بالاخره اینها ارزشمند است. مبانی امامت رو استاد تقسیم کرده و گفته که مبانی امامت در 4 بخش می شود ما ازش بحث کنیم. امامت از اصول دین است، این رو میام ما بحث و بررسی می کنیم. وجوب نصب امام از طرف خداوند واجبه. شرایط امام چیست؟ راههای تعیین امام
چیست؟ این 4 تا. حالا بحث اول ما همین امامت از اصول دین است می باشد، چون شیعه معتقده که امامت از اصول دینه. خب این ادعاست دیگه، هر ادعایی دلیلی لازم داره. حالا ما باید ادله را عرضه کنیم به مردم، ادله را بیان کنیم که این ادله یا باید از قرآن باشد یا از سنت و روایات قطعیه. خب اما ما تعدادی از آیات قرآن رو دلیل می آوریم بر امامت، بر اصل بودن امامت در اصول دین. از جمله آیاتی که استدلال کردند آیه شریفه تبلیغ است، یعنی آیه 67 سوره مائده که خداوند تبارک و تعالی در این آیه می‌فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. یعنی ای پیامبر، ای رسول، برسان، فعل امر بلغ، برسان آنچه که نازل شده بر تو از جانب پروردگارت. اگر این رو ابلاغ نکنی تو رسالتت رو نرسانده ای. حالا این آیه است، ما باید دلیل بیاریم، روایت بیاریم از کتب اهل سنت و بگوییم این که می فرماید این لم تفعل فما بلغت رسالته مقصود امامت است. اگر امامت رو نرساندی برای مردم که انه 23 سال که زحمت کشیدی، پیامبری نمودی، رسالت رو انجام دادی، به مردم پیام رسوندی، کلم یکنه. پس این آیه زمانی دلیل ما میتواند بر اصل بودن اصول دین باشد که ما جزء دوم رو هم به این اضافه کنیم و استدلالمون کامل بشه. چون این مسئله این لم تفعل فما بلغت رسالته اینقدر مهم است، ما انزل، رساندن آنچه که نازل شده بر تو از طرف پروردگار، باید امری اینقدر مهم باشد که نرساندن آن مساوی با عدم تبلیغ رسالت باشد. دقت میکنید؟ کسی شک ندارید که نبوت اصلی از اصول دینه. این ما انزل، آنچه که نازل شده بر تو، اگر امامت باشد و چنان که هست و ما ثابت میکنیم، اگه اینو ثابت کردیم مقدمه دوممون کامله که ما انزل اگر امامت باشه که هست مساوی میشه عدم ابلاغ امامت با عدم رسالت. رسالت هم نبوته، پس امامت مساوی شد با رسالت. رسالت هم چه جزء اصولی از دینه، نبوت دیگه. خب پس اینم میشه جزئی از اصول دین. آیه دوم، آیه شریفه الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. این آیه شریفه است که ما دلیل می آوریم آیه سوم سوره مائده را بر اینکه امامت جزء اصول دین است. چگونه استدلال می کنیم؟ این گونه
میگوییم در این آیه آمده امروز من خداوند بر شما دینتان را کامل کرده ام، نعمتم را بر شما تمام نمودم و راضی شدم به این که اسلام دین شما باشد. خب امروز یعنی روز مشخصی و ما اینجا ادعا داریم که مقصود خداوند از این روز غدیر خمه. الیوم یعنی در روز غدیر خم دین کامل شده، نعمت تمام شده، خدا راضی شده به این که اسلام دین ما بشه. حالا تو روز غدیر خم چه اتفاقی افتاده؟ ما باید روایت بیاریم از کتب اهل سنت، دلیل محکم و مستحکم به این که در روز غدیر خم امامت از طرف نبی مکرم به مردم ابلاغ شده از جانب خداوند تبارک و تعالی و این امر اینقدر مهمه، یعنی امر امامت، که با ابلاغ این دین خدا کامل می شود، نعمت خدا تمام و خداوند راضی به بودن همچه اسلامی به عنوان دین مردم می شود. خب وقتی که امامت همچه شأنی دارد که موجب اکمال دین، اتمام نعمت، رضایت خداوند از اسلام به عنوان دین می شود، خب همچه موضوع مهمی بالاخره باید اصول دین بشه دیگه. چه اصول دین نشه بس چی بشه؟ آیه دیگری که استاد اشاره کردن به این که دلیل بر بودن امامت است، آیه شریفه 144 سوره آل عمران است که خداوند تبارک و تعالی در این آیه شریفه چنین می‌فرماید: و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم و من ینقلب على عقبیه فلن یضر الله شیئا و سیجزی الله الشاکرین. در این آیه شریفه خداوند می‌فرماید نبی مکرم، اسم نبی مکرم رو میاره، میگه ایشان جز رسولی نیست که پیش از او هم رسولانی بوده اند. آیا اگر او رحلت یا شهید شود شما به شرک سابق خود برمیگردید؟ حال آن کس که به شرک سابق خیش بازگردد زیانی به خدا نمیرسد و خداوند به شکرگزاری و پاداش خداوند به شکرگزاران پاداش خواهد داد. خب با توجه به شأن نزول دو آیه قبل، یعنی آیه شریفه تبلیغ و آیه اکمال دین و اتمام نعمت، با توجه به این که مردم پس از رسول همچنان تظاهر به اسلام داشتند، هیچ یک از شعائر دین ترک نشده بود. نتیجه سه آیه این است که عدم پذیرش امامت و تسلیم نشدن در مقابل جانشین خاتم الانبیاء علیه السلام ارتداد و بازگشت به جاهلیت است. بنابراین از اصول دین بودن امامت امیر مؤمنان علی علیه السلام، پس بنابراین اصول دین بودن امامت امیر مؤمنان علی علیه السلام به وضوح از آیات فوق به اثبات میرسد. حالا استاد استدلالشون اینه که اول میفرمایند که
آیه تبلیغ میفرماید که ای پیامبر برسان آنچه که نازل شده بر تو از جانب پروردگار که اگر چنین نکنی که نه رسالتت رو انجام ندادی. این آیه اول. آیه اول رو میذاره کنار آیه دوم که ابلاغ امامت باعث شده دین کامل، نعمت تمام و خداوند راضی به این دین باشه به عنوان اسلام، به این اسلام به عنوان دین بشه. آیه سوم هم میفرماید که بله اگه میخواید به اعقاب خود، به سابق خود که شرک و کفر بوده برنگردید چیکار کنید؟ باید به دستورات پیامبر عمل کنید. شخص پیامبر مهم نیست. و ما محمد الا رسول. در دین خدا یک شخص پیامبر اگه از دنیا بره که دین تعطیل نمیشه. و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. پیامبر به عنوان یک شخص، به عنوان یک رسول فرستاده از جانب خداونده، چون قبل ایشون هم رسولانی بودند. حالا خطاب به مردم میفرماید اگر پیامبر اکرم از دنیا برود یا کشته شود انقلبتم علی اعقابکم، برمیگردید به عقبهای خودتان که کفر و شرک بوده. اگه برگردید و من ینقلب علی عقبیه، اگه کسی برگرده به عقب خودش و شرک بورزه فلن یضر الله شیئا، خدا که آسیبی نرسونده. سیجزی الله الشاکرین، خدا کسانی را که شکرگزارند رو جزا و پاداش خیر میده. این سه تا آیه رو استاد کنار هم میچینند و به این نتیجه میرسند که از این سه تا آیه میشه اصل بودن امامت رو فهمید. البته گفتیم باید شأن و نزول ها هم پیش این دانسته بشه و بررسی بشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین.